خب توجه کنید دوستان، تنها فعل استثنایی در زبان ترکی فعل بودن هست. یعنی اینکه ما چطور بگیم من هستم، تو هستی، او هست، ما هستیم، شما هستید، آنها هستند. یا در گذشته بخوایم صرفش کنیم، یعنی من بودم، تو بودی، او بود، ما بودیم، شما بودید و آنها بودند. چرا این فعل استثناییه؟ چون همونطور که قبلا در صرف فعل‌های ترکی دیدیم، به ریشه فعل یه سری پسوندها اضافه می‌کردیم و برای هر شخص فعل خودش رو میساختیم. اما اینجا دیگه به این صورت نیست. اینجا برای فعل بی ما به اسم یک سری علامت رو یا یک سری پسوندها رو میچسبونیم. یعنی اینجا دیگه اصلا فعل در واقع مجزا نیست. خب اما این علائم چی هست؟ دقت بفرمایید، همونطور که مشاهده میکنید، برای من باید یکی از این پسوندها رو، حالا با توجه به باز در واقع حروف صدادار متناسب، باید یکی از این پسوندها رو در واقع قرار بدیم، یا ایم یا اوم یا حالا یک حرف صدادار دیگه به اضافه م. در واقع این ممکنه باشه، اوم ممکنه باشه، یا مثلا الف بی صدا به اضافه م باشه، به صورت ام تلفظ میشه. اینها رو در واقع باید به اسم بچسبونیم تا من هستم ساخته بشه. حالا در ادامه توضیح میدیم، متوجه خواهید شد کاملا. یا برای تو باید سین، سون با توجه به آخرین حرف صدادار یکی از اینها رو اضافه کنیم و سه نقطه که گذاشتیم، یعنی ممکنه حالا شکل دیگه هم داشته باشه. عرض کردم در مثال ها متوجه میشید. برای او برای اینکه بخوایم بگیم او هست، میتونیم دیر، دور، یا باز با توجه به آخرین حرف صدادار شکل دیگه ای رو اضافه کنیم. برای ما ایز یا اوز، برای شما سینیز، سونوز، و برای آنها باز ببینید دیر اینجا جمع بسته میشه، دیرلر یا دورلار، یا شکل دیگه ای که متناسب با آخرین حرف صدادار هست رو به خود اسم اضافه میکنیم. حالا یعنی چی؟ اتفاقا خیلی هم شبیه فارسیه. مثلا ما در فارسی اگه بخوایم بگیم دانش آموز هستم، میگیم دانش آموزم، یا تو دانش آموز هستی، میگیم دانش آموزی. یعنی م، ی، اینها رو اضافه میکنیم به خود اسم و فعل بودن ساخته میشه. تو ترکی هم دقیقا همینجوره. خب مثال اول اورتمن هست. اورتمن یعنی معلم. خب میخوای بگی که معلمم، یعنی من معلم هستم. خب ببینید آخرین حرف صدادار ا هست، بنابراین ما میایم متناسب با این ایم اضافه میکنیم، اورتمن رو به اضافه ایم میکنیم، میشه اورتمنیم. اورتمنیم یعنی من معلمم، معلم هستم. اورتمنیم یعنی معلم هستم. خب اما میریم سراغ تو، میخوام بگیم تو معلم هستی. اورتمن سین، باز به همین صورت دیگه، اونجا که ایم اضافه کردیم اینجا هم سین اضافه میکنیم. میخوام بگیم او معلم است، میگیم اورتمن دیر. اورتمن دیر، پس ببین ایم، سین و دیر، یعنی حرف صدادار اینجا ای هست، حرف صدادار متناسب اینجا ای هست. حالا اینو که دیگه برای سوم شخص اصلا میشه حتی دیر رو اضافه هم نکرد، یعنی نیازی هم خیلی وقتا نیست. مثلا میگیم او ایرتمن، همین کافیه. او یعنی او، ایرتمن تموم شد، او معلم است. میتونیم بگیم هم او ایرتمندر یا ایرتمندر، هر کدوم از اینا درسته، همشون یه معنی داره. اما برای ما خب طبیعتا باید ایز اضافه کنیم، یعنی ایرتمنیز. ایرتمنیز یعنی ما معلم هستیم، یا حالا تو فارسی مثلا اینجوری میگیم معلمیم، یعنی معلم هستیم. و برای شما میخوام بگیم شما معلم هستید، میگیم اورتمن سینیز. اورتمن سین، تو معلم هستی. اورتمن سینیز. دوستان ویدیویی که دیدید نمونه هست از پکیج کامل ما. شما عزیزان از هر جای دنیا که هستید، فرق نمیکنه از داخل یا خارج از کشور، میتونید با ما در تماس باشید دوستان عزیز، و از طریق تلگرام و اینستاگرام که میتونید مشاهده کنید در تصویر با ما در تماس باشید، نمونه کارهای ما رو ببینید در پیجای ما و در پیج در اینستاگرام ما یا در تلگرام ما، و پکیج کامل ما رو دریافت کنید دوستان. ویژگی اصلی پکیج های ما دوستان سادگی بیان و آموزش مطالب از صفر تا پیشرفته است، و مطمئن باشید دوستان با این پکیج میتونید سریعتر و راحتتر از هر کلاسی به هدفتون برسید.